Random subtitle so you don't miss a word. چیزی که خیلی مغزمو درگیر کرده اینه. بعضی آدما مستقیم بهت آسیب نمیزنن. اونا فقط مغزتو کنترل میکنن. بدون درگیری و دعوا، بدون خشونت، حتی داد زدن. حتی بدون اینکه اصلا تو بفهمی. وقتی به خودت میای میگه اون آدم قبل نیست که دیدی. حقیقت اینه. اون آدمو از اول برای تو برنامه داره. تو فکر میکنی تصادفی اتفاقیه. اصلا اینطور نیست. و بدتر از همه اینه. خودت درشون هست. 90% آدما نارسیستا رو فکر میکنن یه خودشیفته است دیگه، یه آدم خودشیفته. نه. اون یک آدم خودشیفته معمولی نیست. این آدما نیاز شدید به کنترل روی زندگی دیگران دارن. در کنار اینا میخوان همیشه اولویت باشن. بالاتر از همه باشن. برتر باشن. و از بازی ذهنی استفاده میکنن. نه با زور و خشونت ها دعوا. اینا برای بازی با ذهن تو. اونا ظاهرشون خیلی جنتلمن، جذاب، عالی، اصلا کول باشه. پشت اون ظاهر بی‌نظیر یک نیاز خطرناک برای کنترل تسلطه. این مهمترینه. بزرگترین مشکلی که نارسیسیستا دارن اینه که بدون کنترل هیچ احساس ارزشمندی نمی‌کنن. به خاطر همین کاری میکنن که خودتو کنترل کنی. الان میگه زهرا یعنی چی خودشونو کنترل کنن؟ یعنی وقتی که اون شخص کنارت نیست بازم خودتو کنترل میکنی، ذهنتو محدود میکنی. این همون حرفایی که بهت گفتن تو ذهنت داره مرور میشه، با که اصلا کنارت نیست، تو ذهنته. و اینجایی که میفهمی، البته اگر دیر نشده باشه، میفهمی که این یک رابطه نیست، یک بازیه برات. نارسیسیست ها اولین کاری که میکنن تو رابطه اینه که بیش از حد دوستت داره، به توجه میکنه، محبت میکنه. اصلا یکی وقتی یک آدم به شما محبت میکنه، عشق میده، یه خاصی برتری نسبت به دیگران دارین، بعد میگی الان میگی چه خوب وقتی این آدم این شکلیه. نه، خوبم نیست، چون این رفتاراش تلس. اون داره اطلاعات جمع میکنه که بفهمه تو به چی نیاز داری، ضعفت چیه، و وقتی که همونو بفهمه همون آدم میشه برات. وقتی شما ضعف شدید به تایید داری، همون آدم میشه که تاییدت کنه. وقتی شما ضعف شدید به محبت و مهربانی عشق دارین، همون رو به تحویل میده. به همین راحتی اطلاعات ازت میگیره بدون اینکه تو بفهمی. وقتی این روند رو طی کرد، بعد چیکار میکنه؟ واقعیت رو تغییر میده. میگه این اتفاق اصلا نیفتاده. بابا اشتباه دیدی، خیالاتی شدی یا اشتباه میکنی بابا، اصلا این جریان نبود. انقدر این حرفا رو میزنه تو مغزتون میره، بعد کم کم که به خودت شک میکنی و اینجا خطر واقعی نسبت به خودت شروع میشه، چون مرز بین واقعیت و ذهنت از بین میره انقدر که به خودت شک کردی. و وقت کامل به خودت شک کنی، کنترل کامل بیافته دست. به همین راحتی. نارسیسیست ها برای تنبیه یه کاری میکنن. نگاه کن چه آدم عادلی هن، حتی برای تنبیه هم کارایی بلدن. شما وقتی که اولش با هم میرین تو رابطه اوکی، همش با محبت و مهربونی، اما برای تنبیه شما یه روز کامل ساکتن، نه اصلا بهت اهمیت میدن، توجه میکنن، انگار اصلا نمیشناسنت. و این رفتارشون به عنوان تنبیهه. و این رفتارش یه علت دیگه هم داره که تو ادامه ماجرا بهتون میگم این رفتار برای چی هم استفاده میشه. و مغز قفل میکنه از رفتار جدید این فرد، این شخص. بخاطر همین
دوباره میخوای برگردی به حالت قبل که باد با محبت مهربونه بهت امنیت میده. پس به خاطر همین هر کاری که بگه تو انجام، فقط به خاطر اینکه اون حس برگرده. نارسیسا یه اخلاق خوبی دیگه هم داره. تا اینجا اخلاقشون عالی بود. ببینیم این اخلاق جدیدتون چیه. این اخلاق جدیدش اینکه هر اتفاق بیفته تقصیر توه. نمیدونستی؟ از الان بدون. دعوا تقصیر تو، عصبانیت از جای دیگه بازم تقصیر تو، دوست نداشتن تو تقصیر تو. و همین روند کم کم کارت از دست میده. بچه‌ها به این نکته دقت کردین؟ تقصیر توه. اما ما نگفتیم که مشکل از تو بوده یا از تو شروع شده، که از جای عصبانی کارش رو روال نبوده بازم تقصیر توه. جالب نیست؟ بعد خودت اصلاح میکنی، میگی آره شاید مشکل از منم، شاید یه حرفی زدم عصبانی شده روزش خراب شده، شاید مشکل از منه. و همین رفتار کنترل تو به دست میگیره. بعد وقتی که شما تنهایین، وقتی که هیچکی کنارتون نیست، آرومی، انقدر این حرفا میاد سرتون، رو مغزتون، رو فکرتون تأثیر میذاره، رو تصمیم گیریاتون تأثیر میذاره. هر تصمیمی که میخوای بگیری شک میکنه به خودت، به خاطر این کار، چون همه چی تقصیرتون. و این یعنی داره کنترلت میکنه. یادتونه تو طول ویدیو بهتون گفتم این اخلاق سرد و گرم شدن، بی‌توجهی، مهربونی، به جز تنبیه یک ویژگی دیگه هم داره، وابستگی. تو وابسته میشی، تو معتاد میشی به اون اخلاق خوب اولیه تو رابطه. این یعنی دیگه تو آزاد نیستی، تو مستقل نیستی بر خودت تصمیم بگیری چی کار کنی چی کار نکنی، چون اون داره کنترلت میکنه. میدونی به نظر من وابستگی تو رو محدود میکنه، چون تو میخوای هم کاری که اون کرده تو هم انجام بدی، هر جایی رفت تو هم بری. و هر وقت شما میخوام بریم جایی یا یه کاری انجام بدیم اون ناراحت باشه، دوست نداشته باشه، شما عقب میکشین و به خاطر همین دنبال نشونه میگردی که دوباره مثل اول بشه. حتی یک رفتار کوچیکش هم شما توجه میکنین که آره اگه این کار رو انجام بدم بیشتر خوشحال میشه. ولی خب این تکنیکشه، نه واقعیت. این یه بازیه، نه رابطه که تو داری توش زندگی میکنی. حواست باشه که همه چیز بر اون فقط بازیه. الان میگین خب زهرا چرا اینا نمیرم تو رابطه انقدر سمی تاکسیکه؟ دوست دارم برن، اما به 3 دلیل درگیرن. اولی که امید دارن که اخلاقشون مثل اوایل رابطه باشه، انقدر با محبت، مهربونی. دوم وابستن. بهتون گفتم اخلاق سرد و گرم وابسته میکنه. اونا وابستن این که اگر من برم دوباره اخلاقش خوب شه چیه؟ اگر این کارو کنم دوباره حالش خوب شه چی؟ و آخرش هم که ترس از این داری اگر بری دنبال یه نفر اینطوری نباشه چی؟ یا اگر این که نتونی مثل اون آدم پیدا کنی چی؟ میبینی؟ این 3 دلیل تو رو محکوم میکنه به موندن. و وقتی هم که تو بفهمی دیگه دیر شده. انقدر درگیر اون آدمی، انقدر ریز به ریز رفتارش رو میبینی که ترجیح میدی کنارش بمونی با اینکه آدم سمی. و میخواستم اینم بدونین، بر من خیلی جالبه، مثل چند تا ویدیوی دیگه مبحثی که دیگه فهمیدم اینه که ما به اون واقعیتی که توش زندگی میکنیم وابسته نمیشیم. ما به اون خاطره هایی که با هم داشتیم اول رابطه انقدر مهربونی با محبت باشه وابسته میشیم. به این وابسته میشیم اگر بریم با یک آدم دیگه میتونه اون خاطره ها رو برامون تداعی کنه یا نه. و همین باعث میشه که ما انکار کنیم حقیقت رو، چون بازم چشممون دنبال همون نسخه اولیه بود، هنوزم دنبال همون. میخوام یک واقعیت رو به شما بگم، میدونم خیلی سخته، شاید اصلا کسی باورش نکنه،
اینکه اون آدم تغییر نمیکنه، اصلا تغییر نمیکنه. اما تو میتونی فاصله بگیری، نذاری مسلط رو شما کنترل داشته باشه. اصلا یک انتخاب درست انجام بدید که گیر این آدما نمیافتی. میدونین همه آدما یک کمبوده‌ای دارن، چون ما به خاطر اطلاعاتی که ما میدیم، صحبتایی که میکنیم، وسط حرفامون میگیم، این آدما خیلی باهوشن که نکته سنجی میکنن، از اونجا میفهمن ما دنبالش آدمایی و همون تحویلمون میدن. اما اگر انتخاب کنیم چی بگیم و حواسمون باشه اون آدم چه جور آدمیه، اصلا گیر این سیستم نمیافتیم، گیر این چرخه تو زندگیمون نمیافتیم. و حواسمون باشه بچه، حواسمون باشه آگاهانه اینو انتخاب کنیم، حواسمون سر جاش باشه، نذاریم اون کنترل کنه رو تصمیممون. یاد به شما گفتم به خودتون شک میکنین که به اون مرحله نرسین، درست غلط خودتون تشخیص بدین. و میدونم بگم مهمترین چیزی که باید انجام بدی خودتو برگردون. و این دردناکه به خاطر یک آدم خودتو عوض کنی. و دردناکتر اینه که هیچ کس ارزشی نداره خودت از دست بدی. تو تا آخر اون با خودتی. مثلا شاید اون آدم تو رابطه تا 6 ماه 1 سال باهات باشه، اما خودت ارزشمندتر از چیزی هستی که فکرشو میکنی. پس به خاطر همین میگم اونایی که ظاهر ترسناکی دارن آدم خطرناک نیستن. اتفاقا اونایی که خیلی ساکتن آدمای خطرناکی هستن. و همینطور اونا آروم آروم ذهنتو میدوزن، متعلق به خودشون میکنن. وقتی حواست باشه دیگه نمیذاری کنترلت کنه، همه چی برمیگرده به دست خود. و به خاطر همین خیلی دوستتون دارم که به خودتون اهمیت میدین. و همینطور این ویدیو میتونه به شما خیلی کمک کنه که خودتو بشناسی و هیچ چیزی ارزش خودتون نداره. تو خودت تا آخر اون با خودت میمونی، هیچ کس نمیمونه کناره. و همینطور به آخر ویدیو رسیدیم. چون میدونم از این سبک ویدیو دوست دارین، لایک و ساب یادتون نره. ویدیویی که شما دوست دارین داخل کانال هست، همه رو میتونین ببینین. و تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.